فرض رو بخون از اول. از اول داخل. آره. آقا قصه نکن. حالی شما خوزا خوبی سالم. مسئول کباب کردم خودم شدم. لابای برم تشکیل دردش واقعا زیاد به زور بخون از اول. از اول داخل. آره. قرآن. وایسا بچه ها ساکت. یه لحظه وایسا بچه ها ساکت. ببینم بلده بخونه کامل از روشانه. وایسیم. قرآن. نه شما تشار نکن. قرآن. قرآن کتابه. نزن مسایش. فعلا تشار مکن خب. قرآن کتاب خدای مهربان است. من دوست دارم قرآن بخوانم. قرآن کتاب دینی ما مسلمانان است. قرآن به ما یاد می‌دهد که راستگو درست و درستکار باشیم. از کارهای بد دوری کنیم و با دیگران مهربان باشیم. بس آفرین خوبه آفرین. یه دست بزنیم واسه چه سیسته با اون قرمی واسه دنیا سته سشه معصوم با ما قره سیسه حالا دنیا هم بخاطر این گل ناراحت شده بود چون اگه یادتون باشه این گلو به من داده بود دنیا و من گذاشته بودمش داخل چیفم ولی خب حواسم نبود و از چیفم افتاده بود و خاطر همین ناراحت شده بود. گفته بود من این گلو بهت دادم و تو انداختش ولی واقعا اینجوری نبود. من گذاشتمش داخل چیف نجهش دارم ولی نمیاد چجوری از چیفم در اومد. صدا اینا چته بیا دنیا نه یادارمش دوستان. حالا چون مسیر مدرسه واقعا پیچ‌های زیادی داره و لاستیک های ماشینم بالانس نیستن با هم دیگه میخوام واسه احتیاط هم چه شده به یکی از مغازه های که پایین همین ساختمون هست برم تا ماشینم رو بالانس کنم و خدا رو شکر نیازی به تعمیر نداره. فکر کنم هزینه بالانس هم چیز حدود $3 میشه و چیز زیادی هم قابل پرداخت نیست.
دوستان شاید باور نکنیم ولی خب دستمزد بالاست کردن لاستیک های ماشین 80 سنت شد، یعنی کمتر از $1. معادل 80,000 تومان پول رایج مملکت جمهوری اسلامی ایران. دوست حالا اومدم سرده شب الفضل و نیما رو ببرم حالا شهر توی گردش با هم داشته باشیم، ولی خب چند نفری اومده بودن خونه خواهرم به عنوان مهمان و نیما رو گذاشتم تا با بچه اونا بازی کن. به خاطر همین فقط آقا ابوالفضل آورد. سلام کن. این چی میخوایم بریم شهر. چرا آقا قصه نکن. حالی شما خوزا خوبی؟ سال نو مارکزم آفتزایی؟ چطور؟ خوبی؟ چطور؟ اصلا یه شلوار با یه پیرهن بیاسیم شلوار خیلی شلوار هم من موقع عروسیشه شلوار نه یه چیز شیچی برش. حالا هر وقت میخواستم عروسی کنم که شلوار سناسیه از این مدل های پوشه باره آبی بمش آبی برش ها. نه یه آبی زیاد بره یه چیزی بهش چه شیک داره. اسکینیشه اونم آمیسته بهش کنم یه بهتر بود. آه برام خوش میکنی حالا برای یه پوشیده تاش میکنش. خدا چه خبر؟ سلامتی حافظتون خدا سکرت خوب هستی؟ قربونی و اینو تومونه؟ به شلوار اینگاه تومونه؟ سی قد انگلیسی یعنی ایره تبلیغ لیش هم وقت کنم بی کیفیت ترین لباس لیبری با کیفیت ترین ببندی بروز نه به دلمه ولی بازم خوبه ها. جنس وی بهتر ناره چه کنم چینی تمامه چی تیشه قربونه تزیزم واسه چقدر بو اینو؟ قربونت اینو ناقابل 350 شلوارش خب 430 هم زمان یتمن ها هم؟ گفتی یت 430 حالا از ما کارت تمام شما کارت قبلیه؟ کارت میدوری؟ آه 180 ملاقا چشم عزیزم چشمت روشن است کفشت میره دارم مش بزنم دونی مش
تا من بزنم. بیا بجامو. ها؟ راست پوچ آفر بیاره باز. خب درسا نه عوض کنی. درسا خوبی تایتنه خب. دوستان حالا داخلش حالا شهر کودک بودیم، یهو برقا رفت و این چه تا 2 ساعت دیگه هم نمیام. چون که من باید زودترم برم بیمارستان و داروهامو تزریق کنم، باید زودتر بلفظ رو به خونه خواهرم ببرم. چه سریع برگرده اینجا. در حال آماده سازی غذا برای تعدادی از مهمان‌های فرهنگی زعفران زیادش، آب لیمو، پیاز، فلفل، همینو. نمه چند زدی؟ دوستان واقعا من خواستم برم حالا برگردم به شهر و اینکه حتما باید امشب داروهامو تزریق کنم و حالا تعداد مهمون‌هایی که واسه خواهرم و شوهرش اومدن 6 نفر هستن. ما لورها عادت داریم از مهمان‌های خودمون به نحو احسن پذیرایی کنیم. حتی یک ضرب المثل داریم در منطقه معروفه میگه حاضرن فرش زیر پای خودشون رو بفروشن تا از مهمان خودشون به نحو احسن پذیرایی کنن. با این وضعیت اقتصاد و جیرونی واقعا میبینم که دارن به نحو احسن آماده سازی میکنن برای پذیرایی از مهمان ها. شاید ندونیم ولی خب شوهر خواهرم مثل خودم نیست، معلمه و همونطور هم که گفتم حقوق معلمان از سایر کارکنان دولت واقعا کم داریم و اینو هم اضافه کنید که تعداد بچه هاشون هم واقعا زیاد هستش و خواهرزاده بسیار زیادی من دارم. به مسئول کباب کردن خودم شدم. و البته خواهر من همکاری میکنه. این هم آخریش و این که تعدادی از این سیخ ها مال خودمه.
خواستم برن مسافرت، من وسایلمو در آوردم و یادم رفت با خودم ببرم. نکشیم. ساعت چنده؟ ولی یک با جنبه مضافیت یک میشهشونی که موجودات بسیار ناشناخته ای. یعنی تو یه خوبی که این وجود داره من انتخابات علمی که اون مشکلی داره ولی سامانیانی رو دو ماه سامانیانی دو ولی اون ولی چی ایشون ولی یعنی شورای حرکتی شورای حرکتی نه ما با باش در ارتباط همه دلوش تو مستری بود. قرار یه جشنواره موسیقی برگزار است. از لهستان مردمی که شده بود. تنبیه علیکی. خیلی رنگی زردیش. بعد ما استوری که از بلادیه و شخصی تا جلسه بعدی تصویری زیرو از آبی مسئله نرد. دوستان نخواستم حالا مزاحم مهمانهای شوهر خواهرم باشم، به خاطر همین زود برگشتم بدون اینکه شامی بخورم، چون حس کردم شاید اونا با بودن من معذب میشن و واقعا این حس رو دوست نداشتم. و اینکه متاسفانه دوباره شدت دردم بیشتر شده و الان به زور خودمون جهت داشتم چه فریاد نزنم. برم بیمارستان و داروهامو تزریق کنم. ببخشید. یاد یکی از کلیپ های افتادم که داخل اینستاگرام دیدم. سوال پرسیده بود آیا تنهایی کافر رفته ای یا نه؟ میخوام جواب اون کلیپ رو بدم. من تنهایی همه جا رفتم. تنها شدن به تنهایی رفتن داخل کافه نیست.
تنها شدم این که مریض باشی، بیمار باشی و هیچ گیرو نداشته باشی، چه همراهت بیاد بیمارستان. من این واقعیت بهتون نگفتم، دیروز بود. حالا بابام بهم زنگ زد، احوال پرسی کرد، جمع گرفت منو و این چی گفت آماده شد تا بریم بیمارستان. من واسه خانوادم واقعا احترام زیادی قائل هستم و واقعا هم دوستشون دارم، ولی خب موقعی که من بهشون نیاز داشتم ترکم کردم. موقعی که تنهایی بیمارستان میرفتم همراهم نبودم. موقعی که روی سیمان میخوابیدم واسه شون مهم نبود. الان هم نمیخوام واسه شون مهم باشه. بهش هم گفتم، البته با احترام، که ما مردم ایران مخصوصا لورها زنده کش و مرد پرست هستیم. تا وقتی که زنده هستیم به همدیگه کمک نمیکنیم، ولی وقتی میمیریم سنگ تموم واسش میذاریم. سخته. از دستشون واقعا ناراحتم. دوستان شاید باور نکنید ولی هر کسی جای من بود جواب نمیداد به تماسش. هر کسی جای من بود دیگه باشون حرف نمیزد. در حق من خیلی لطف کردن، منو بزرگ کردن، راهی دانشگاه کردن، هزینه تحصیلمو دادن، سعی کردن یک فرد خوب، یک فرد باسواد تحویل جامعه بدن. ولی بعدش خراب شد. الانم واقعا واسم مهم نیست حالا چه کسی این ویدیو رو میبینه، میخواد فامیل باشه، میخواد غریبه باشه، میخواد آشنا باشه. به قول معروف چی میگه؟ آب از سر گذشت چه یک گذر چه صد گذر.
رگی که من بریدم و تا آخر عمرم داشت باقی میمونه به خاطر همین فشارهای خانواده و فامیلم بود. با این چی میدونستم من اوضاع روحی خوبی ندارم، بازم منو ترک کردم. امیدوارم که هر کجای جهان هستن، هر کجا زندگی میکنن و هر کاری رو که میخوان انجام بدن داخلش موفق باشن و شاد باشن. ولی خب دیگه واقعا من نمیخوام باشون ارتباطی داشته باشم و حتی سیم کارتی که خواهرم داره میخوام عوضش کنم، خاموشش کنم و فقط حضوری خواهرم رو ببینم، چون نمیخوام دیگه کسی مزاحمم بشه. یه معذرت خواهی هم شما دوستان عزیز بدهکارم. چند وقتی هستش فرصت نکردم پیام ها و نظرات شما رو بخونم، از این بابت ازتون معذرت میخوام. ولی خب در سه وقت همه پیام های شما رو میخونم. درباره بیمارستان رفتم، من باید بهتون بگم داروهامو تزریق کردم و الان نسبت به چند سال گذشته از نظر جسمی البته بسیار بهتر. درسته شاید من تعداد زیادی از افراد رو از دست دادم، ولی خب با این وجود خدا رو پیدا کردم. میگن هیچ کار خدایی بی هیچمند نیست، من بهش پی بردم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار. دوستان با این که حالا داروهامو تزریق کردم بازم درد دارم، مخصوصا ناحیه کلیه و دوباره اومدم بیمارستان و متاسفانه گفته باید بستری بشی، حداقل یک شب و گفته باید بستری بشی تا فردا آزمایشات بیشتری ازت بگیرن. یعنی واقعا خسته شدم از این همه آزمایش گرفتن، از دکتر اومده، از بیمارستان اومده. این هم جواب کسایی که به من اتهام دروغگویی میزدن. بسته اورژانسی. حالا باید برم تشکیل پرونده بدم بستری بشه. دردش واقعا زیاده، به زور سرد. در نکته از اینه اینو که من احتمال رو بایی بزنم، این واقعا در نکته درد واقعی همین.